به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 13. ذهن ناخودآگاه شما و عجایب خواب. شما از هر 24 ساعت یا 1/3 کل زندگی خود تقریباً 8 مورد را در خواب می‌گذرانید. این یک قانون لغو نشدنی زندگی است. این امر در مورد عالم حیوانات و گیاهان نیز صدق می‌کند. خواب یک قانون الهی است و بسیاری از پاسخهای مشکلات ما هنگام خواب کامل روی تخت خواب به ما میرسد. بسیاری از مردم این نظریه را مطرح کردند که شما در طول روز خسته میشوید، برای استراحت بدن میخوابید و در هنگام خواب یک فرایند جبران کننده انجام میشود. هیچ چیز در خواب آرام نیست. قلب، ریه ها و تمام اعضای حیاتی شما هنگام خواب کار می کنند. اگر قبل از خواب غذا بخورید، غذا هضم و جذب می شود. همچنین پوست شما عرق می کند و ناخن‌ها و موهای شما همچنان به رشد خود ادامه می دهند. ذهن ناخودآگاه شما هرگز آرام نمیگیرد و نمیخوابد. این همیشه فعال است و تمام نیروهای حیاتی شما را کنترل می کند. روند بهبود با سرعت بیشتری در خواب انجام می شود، زیرا هیچ تداخلی از ذهن آگاه شما ایجاد نمی کند. در هنگام خواب پاسخهای قابل توجهی به شما داده می شود. چرا می خوابیم؟ دکتر جان بیگلو، یک مرجع مشهور تحقیق در مورد خواب، دکتر جان بیگلو رمز و راز خواب نیویورک و لندن برادران هارپر نشان داد که هنگام خواب برداشت‌هایی از اعصاب چشم دریافت می‌کنید. گوش، بینی و جوانه‌های چشایی در هنگام خواب فعال هستند و همچنین اعصاب مغز شما کاملا فعال است. وی میگوید دلیل اصلی خواب ما این است که بخش نجیب‌تر روح با تجربه به ذات عالی ما متحد می شود و در حکمت و علم غیب خدایان شرکت می کند. دکتر بیگلو همچنین اظهار داشت نتایج مطالعات من نه تنها اعتقاد من را که معافیت احتمالی از زحمات و فعالیت‌های مرسوم هدف نهایی خواب نبوده تقویت کرده است، بلکه این عقیده را برای من روشن‌تر کرده است که هیچ بخشی از زندگی انسان سزاوارتر از زمانی که در خواب از دنیای خارق‌العاده جدا شده برای رشد معنوی متقارن و کامل آن ضروری تلقی نمی شود. دعا نوعی خواب. ذهن آگاه شما با آزار و اذیت‌ها، درگیری‌ها و مشاجرات روز درگیر می شود و بسیار ضروری است که به طور دوره‌ای از شواهد حسی و دنیای عینی کنار بروید و بی صدا با خرد درونی ذهن ناخودآگاه خود ارتباط برقرار کنید. با ادعای راهنمایی، قدرت و هوش بیشتر در تمام مراحل زندگی خود قادر خواهید بود بر همه مشکلات غلبه کنید و مشکلات روزمره خود را حل کنید. این کنارگیری منظم از شواهد حسی و سر و صدا و گیجی زندگی روزمره نیز نوعی خواب است. یعنی شما در دنیای حواس خوابیده اید و از نظر خرد و قدرت ذهن ناخودآگاه خود زنده هستید. اثرات حیرت آور کاهش خواب. کمبود خواب باعث تحریک پذیری، بدخلقی و افسردگی شما می شود. دکتر جورج استینسون از انجمن ملی بهداشت روان می گوید
من معتقدم با خیال راحت میتوان گفت که همه انسانها برای داشتن سلامتی حداقل به 6 ساعت خواب نیاز دارند. بیشتر مردم به بیشتر از 6 ساعت احتیاج دارند. کسانی که فکر می‌کنند می‌توانند با کمتر از این مقدار کنار بیایند خودشان را گول می‌زنند. محققان تحقیقات پزشکی با بررسی فرایندهای خواب و بیخوابی خاطر نشان کردند که بیخوابی شدید در برخی موارد قبل از بحران روانی بوده است. به یاد داشته باشید شما در طول خواب از نظر روحی شارژ می شوید و خواب کافی برای تولید شادی و نشاط در زندگی ضروری است. شما به خواب بیشتری احتیاج دارید. رابرت اوبراین در مقاله‌ای با عنوان شاید شما به خواب بیشتری احتیاج داشته باشید آزمایش زیرا در مورد خواب گزارش می‌دهد. برای 3 سال گذشته آزمایشات در انستیتوی تحقیقات ارتش والتر رید در واشنگتن دی سی در حال انجام بوده است. افراد بیش از 100 داوطلب نظامی و غیر نظامی تا 4 روز بیدار نگه داشته شدند. هزاران آزمایش در رابطه با تأثیر این رفتار و شخصیت آنها اندازه‌گیری شده است. نتایج این آزمایشات به دانشمندان بصیرت شگفت آور جدیدی درباره اسرار خواب داده است. آنها اکنون می‌دانند که مغز خسته ظاهراً به شدت هوس خواب می کند که برای به دست آوردنش هر چیزی را فدا می کند. فقط پس از چند ساعت بیخوابی چرت‌های زودگذر گرفته شده به نام لاپسس یا چرت به میزان 3 یا 4 ساعت اتفاق افتاد. همانطور که در خواب واقعی پلک‌ها آویزان می شوند، ضربان قلب آهسته می شود. هر دور فقط کسری از ثانیه طول می کشد. گاهی اوقات دوره ها خالی از سکنه هستند. گاهی اوقات با تصاویر پر می شوند. رویاها به خواب می آیند. با افزایش ساعت ها از دست دادن خواب این وقفه ها بیشتر اتفاق می افتد و مدت زمان طولانی تری شاید 2 یا 3 ثانیه طول می کشد. حتی اگر افراد در یک رعد و برق کار خلبانی هواپیمای مسافربری را انجام می‌دادند، باز هم نمی‌توانستند در برابر این خواب‌های ناچیز در برابر این چند ثانیه مقاومت کنند و این ممکن است اتفاق بیفتد. شما همانطور که بسیاری از کسانی که روی چرخ اتومبیل خوابیده‌اند می‌توانند شهادت دهند. اکثر حیرت انگیز دیگر کمبود خواب حمله به حافظه و درک انسان بود. بسیاری از افراد کمخواب قادر به نگهداری اطلاعات به اندازه کافی برای ارتباط دادن آنها با وظیفه‌ای که قرار بود انجام دهند نبودند. آنها کاملا در موقعیت‌هایی که به آنها احتیاج داشتند گیج می‌شدند. فاکتورهای مختلفی را در ذهن داشته باشید و بر اساس آنها عمل کنید. همانطور که یک خلبان باید هنگامی که جهت باد، سرعت هوا، ارتفاع و مسیر فرود را به طرز ماهرانه‌ای یک پارچه کند تا یک فرود ایمن انجام دهد. خواب مصلحت اندیشی به همراه دارد. یک خانم جوان در لس آنجلس که به صحبت‌های رادیویی صبح من گوش می‌دهد به من گفت که به وی پیشنهاد شده است با 2 برابر حقوق فعلیش در نیویورک موقعیتی پرسود داشته باشد. او به این فکر می‌کرد که این پیشنهاد را قبول کند یا نه و قبل از خواب به این شهر دعا کرد. هوش خلاق ذهن ناخودآگاه من می‌داند چه چیزی برای من
بهتر است. تمایل آن همیشه به سمت نجات دهندگی است و تصمیم صحیحی را برای من آشکار می کند که باعث سعادت من و تمام ذینفعان می شود. من از پاسخی که می دانم به من خواهد رسید تشکر می کنم. او این دعای ساده را بارها و بارها به عنوان لالایی قبل از خواب تکرار می کرد و صبح احساس ثابت قدمی داشت که نباید این پیشنهاد را بپذیرد. وی این پیشنهاد را رد کرد و وقایع بعدی حس شناخت باطنی او را تأکید کرد. زیرا شرکت در عرض چند ماه پس از پیشنهاد کار به او ورشکست شد. ذهن آگاه ممکن است در حقایق عینی شناخته شده صحیح باشد، اما قوه شهودی ذهن ناخودآگاه او شکست نگرانی مورد نظر را دید و بر این اساس او را تحریک کرد. در امان ماندن از یک فاجعه خاص، من نشان خواهم داد که چگونه خرد ذهن ناخودآگاه شما می تواند شما را راهنمایی کند و از شما نسبت به درخواست شما برای اقدام صحیح هنگام خواب محافظت کند. سالها پیش قبل از جنگ جهانی دوم یک کار بسیار سودآور در مشرق زمین به من پیشنهاد شد و من برای راهنمایی و تصمیم درست به شرح زیر دعا کردم. هوش بی‌نهایت درون من همه چیز را می‌داند و تصمیم درست به دستور الهی برای من آشکار می‌شود. وقتی پاسخ می‌آید من جواب را تشخیص خواهم داد. من این دعای ساده را بارها و بارها به عنوان لالایی قبل از خواب تکرار کردم و در خواب تحقق زنده از اتفاقاتی که 3 سال آینده روی می‌دهد را دیدم. یک دوست قدیمی در خواب من آمد و گفت این عناوین را بخوان. نرو. عناوین روزنامه که در خواب دیده می شود مربوط به جنگ و حمله پرل هاربر است. گاهی نویسنده به معنای واقعی کلمه خواب می بیند. رویای فوق الذکر بدون شک نمایشی از ذهن ناخودآگاه بود که شخصی را به نمایش می‌گذارد که نسبت به او اعتماد و احترام داشتم. برای برخی ممکن است هشدار به شکل مادری باشد که در خواب ظاهر می‌شود. او برای هشدار به شخص می‌گوید اینجا یا آنجا نروید. ذهن ناخودآگاه شما کاملا خردمندانه است. این همه چیز را می داند. اغلب اوقات فقط با صدایی با شما صحبت می کند که ذهن آگاه شما بلافاصله آن را درست می پذیرد. گاهی اوقات ذهن ناخودآگاه شما با صدایی که به نظر می رسد صدای مادر یا عزیز شما باشد که ممکن است باعث توقف شما در خیابان شود، به شما اخطار می دهد و متوجه می شوید که اگر یک قدم دیگر می رفتید ممکن بود یک شیء از پنجره روی سر شما سقوط کند. ذهن ناخودآگاه من با ذهن ناخودآگاه جهانی یکیست و میدانست ژاپنی ها قصد جنگ دارند و همچنین میدانست جنگ از چه زمانی آغاز می شود. دکتر راین، مدیر گروه روانشناسی دانشگاه دوک، شواهد زیادی را جمع‌آوری کرده است که نشان می‌دهد تعداد زیادی از مردم در سراسر جهان قبل از وقوع رویدادها را مشاهده می‌کنند. بنابراین در بسیاری از موارد قادر به جلوگیری از واقعه غم‌انگیزی که به وضوح در رویا پیش بینی شده بود هستند. رویایی که من تقریباً 3 سال قبل از فاجعه پرل هاربر در نیویورک تایمز به وضوح عنوان آن را نشان داده بودم. در نتیجه این رویا بلافاصله سفر را لغو کردم، زیرا احساس کردم به خاطر ذهن ناخودآگاه مجبور به این کار هستم. 3 سال بعد جنگ جهانی دوم حقیقت صدای درونی شهود را اثبات کرد.
آینده شما در ذهن ناخودآگاه شما است. به یاد داشته باشید که آینده نتیجه تفکر همیشگی شما از قبل در ذهن شماست، مگر اینکه آن را از طریق دعا تغییر دهید. آینده یک کشور به همین ترتیب در ذهن ناخودآگاه جمعی مردم آن ملت است. هیچ چیز عجیبی در رویایی که من در آن دیدم وجود ندارد. مدتها قبل از شروع جنگ تیتر روزنامه‌های نیویورک را دیدم. جنگ قبلا در ذهن رخ داده بود و همه نقشه‌های حمله از قبل روی آن ابزار ضبط بزرگ ذهن ناخودآگاه یا ناخودآگاه جمعی ذهن جهانی نقش بسته بود. حوادث فردا در ذهن ناخودآگاه شما وجود دارد. هفته آینده و ماه آینده نیز چنین اتفاقی می‌افتد و ممکن است توسط شخصی به شدت روانی یا بصیر مشاهده شود. اگر تصمیم بگیرید دعا بخوانید، هیچ فاجعه و مصیبتی برای شما اتفاق نمی‌افتد. هیچ چیز از پیش تعیین شده و از پیش مقرر نیست. نگرش ذهنی شما یعنی نحوه تفکر، احساس و اعتقاد شما سرنوشت شما را تعیین می کند. شما می توانید از طریق دعای علمی که در یک فصل قبل توضیح داده شده است، قالب خود را ایجاد کرده و آینده خود را بسازید. هرچه انسان بکارد آن را نیز درو خواهد کرد. چرت کوتاهی که به طور خالص به او $155,000 داد. 3 یا 4 سال پیش یکی از دانشجویان من روزنامه ای را برای من ارسال کرد که مربوط به شخصی به نام رین هامرستر، قلتک‌کار فولاد در پترزبورگ بود که توسط شرکت جونز و لاگین اداره می شد. او برای خواب خود $15,000 دریافت کرد. طبق این مقاله مهندسان نمی توانستند سویچ معیوبی را در آسیاب میله‌ای تازه نصب شده که تحویل میله‌های مستقیم به تخت‌های خنک کننده را کنترل می‌کند تعمیر کنند. مهندسان حدود 11 یا 12 بار روی کلید کار کردند اما فایده ای نداشت. هامرستروم در مورد این مسئله بسیار فکر کرد و سعی کرد طرحی جدید را بیابد که ممکن است کارساز باشد. هیچ کاری جواب نداد. یک روز بعد از ظهر او برای یک چرت دراز کشید و قبل از خواب شروع به فکر کردن در مورد جواب مشکل سویچ کرد. او ردیابی داشت که در آن طراحی کاملی برای سویچ به تصویر کشیده شده است. وقتی بیدار شد، طرح جدید خود را مطابق طرح کلی رویای خود ترسیم کرد. این گرایش چشمانداز برنده چک $15,000 هامرستروم شد، بزرگترین جایزه‌ای که شرکت تاکنون به یک کارمند برای ایده جدید داده است. چگونه یک استاد مشهور مشکل خود را در خواب حل کرد؟ دکتر اچ.وی، استاد آشوری در دانشگاه پنسیلوانیا، به شرح زیر نوشت: یک شنبه عصر من خودم را در تلاش بیهوده برای رمزگشایی 2 قطعه کوچک عقیق که قرار بود متعلق به انگشت حلقه های برخی از بابلی ها باشد خسته کرده بودم. حدود نیمه شب خسته و کوفته به رخت خواب رفتم و خواب شگفت انگیز زیر را دیدم. یک کشیش لاغر و بلند قامت از نیپور حدود 40 ساله مرا به اتاق گنج معبد هدایت کرد. یک اتاق با سقف کوچک و کوتاه و بدون پنجره، در حالی که تکه های عقیق و لاجورد بر روی زمین پراکنده شده بود. در اینجا او مرا به شرح زیر مورد خطاب قرار داد. 2 قطعه‌ای که به طور جداگانه در صفحات 22 و 26 منتشر کرده اید به هم تعلق دارد و انگشتر انگشت نیستند. 2 حلقه اول به عنوان گوشواره برای مجسمه خدای خدمت می کردند.
دو قطعه شما قسمت‌های آنها هستند. اگر آنها را کنار هم قرار دهید تأیید سخنان من را به همراه خواهید داشت. بلافاصله بیدار شدم. من قطعات را بررسی کردم و با کمال حیرت متوجه شدم که این خواب تأیید شده است. بالاخره مشکل حل شد. این به وضوح تجلی خلاق ذهن ناخودآگاه او را نشان می‌دهد که پاسخ همه مشکلات او را می‌دانست. ذهن ناخودآگاه چطور برای نویسنده مشهور کار می‌کرد در حالی که می‌خوابید؟ رابرت لوئیس استینسون در یکی از کتاب‌های خود آن سوی دشت یک فصل کامل را به رویاها اختصاص داده است. او رویایی زنده بود و عادت مداومی داشت که هر شب قبل از خواب به ذهن ناخودآگاه خود دستورالعمل‌های خاصی بدهد. او از ذهن ناخودآگاهش می‌خواهد که هنگام خواب داستان‌هایی را برای او رقم بزند. به عنوان مثال، اگر بودجه استینسون پایین بود، فرمان او به ذهن ناخودآگاهش چیزی شبیه به این بود: یک رمان خوب و هیجان‌آور به من بدهید که قابل فروش و سود باشد. ذهن ناخودآگاه او با شکوه پاسخ داد. استینسون میگوید این قهوه‌های کوچک، هوش و قدرت ذهن ناخودآگاه او میتواند مانند یک سریال قطعه‌ای از داستان را برای من تعریف کند و من سازنده فرض شده آن را در حالی که کاملا بی اطلاع از هدفشان هستند حفظ کنم. و وی افزود آن قسمت از کار من که وقتی من بیدار هستم انجام می شود. در آرامش بخوابید و در شادی بیدار شوید. برای کسانی که از بیخوابی رنج میبرند دعای زیر را بسیار مؤثر خواهد بود. آن را به آرامی، بی صدا و قبل از خواب تکرار کنید. انگشتان پای من در آرامش هستند. مچ پای من در آرامش است. عضلات شکم من در آرامش است. قلب و ریه های من در آرامش است. دستها و بازوهایم در آرامش است. گردن من در آرامش است. مغز من آرام است. صورتم در آرامش است. چشمانم در آرامش هستند. تمام ذهن و بدنم آرام است. من همه را کاملا و آزادانه می بخشم و صمیمانه برای آنها آرزوی هماهنگی، سلامتی، آرامش و همه برکات زندگی را دارم. من در صلح هستم. من متین، خونسرد و آرام هستم. در امنیت و آرامش استراحت می کنم. یک آرامش بزرگ من را در بر می‌گیرد و وقتی که حضور الهی را در درون خود درک می‌کنم، یک آرامش بزرگ تمام وجودم را آرام می‌کند. من می‌دانم که تحقق زندگی و عشق مرا شفا می‌دهد. من خودم را در لباس عشق می‌پیچم و با حسن نیت برای همه می‌خوابم. در طول شب آرامش با من باقی میماند و صبح من از زندگی و عشق پر خواهم شد. یک حلقه عشق در اطرافم ترسیم می شود. از هیچ بدی نمی ترسم زیرا تو با من هستی. من در آرامش می خوابم. با شادی بیدار می شوم و در او من زنده می شوم. حرکت می کنم و هستم. خلاصه کمک‌های شما به عجایب خواب: 1. اگر نگران این هستید که به موقع بیدار نشوید، قبل از خواب زمان دقیق مورد نظر خود را به ذهن ناخودآگاه خود پیشنهاد دهید و این باعث بیداری شما خواهد شد. نیازی به ساعت ندارید. با همه مشکلات همین کار را انجام دهید. هیچ کاری برای ذهن ناخودآگاه شما خیلی سخت نیست. 2. ذهن ناخودآگاه شما هرگز نمیخوابد. همیشه در کار است. این کلیه عملکردهای حیاتی شما را کنترل می‌کند. قبل از خواب خود و دیگران را ببخشید و بهبودی بسیار سریعتر انجام خواهد شد. 3. هنگام خواب گاهی اوقات
در خواب به شما راهنمایی داده می شود. جریان‌های درمانی نیز آزاد می شود و صبح احساس سرحال و جوان شدن می کنید. 4. هنگامی که از آزار و اذیت و کشمکش‌های روز ناخوشایند هستید، همچنان محرک‌های ذهن خود را حفظ کنید و به خرد و شعور نهفته در ذهن ناخودآگاه خود که آماده پاسخگویی به شماست فکر کنید. این به شما آرامش، قدرت و اعتماد به نفس می‌دهد. 5. خواب برای آرامش روان و سلامت بدن ضروری است. کمبود خواب می‌تواند باعث تحریک افسردگی و اختلالات روانی شود. شما به 8 ساعت خواب نیاز دارید. 6. محققان تحقیقات پزشکی خاطر نشان می‌کنند که بیخوابی مقدم بر خرابی روانپریشی است. 7. هنگام خواب شارژ معنوی می شوید. خواب کافی برای شادی و نشاط در زندگی ضروری است. 8. مغز خسته شما چنان گرسنه خواب است که برای به دست آوردن آن فداکاری می کند. بسیاری از کسانی که در زیر چرخ اتومبیل به خواب رفته اند می توانند شاهد این امر باشند. 9. بسیاری از افراد کمخواب حافظه ضعیفی دارند و از هماهنگی مناسب برخوردار نیستند. گیج و گنگ و گمراه می شوند. 10. خواب مصلحت اندیشی به همراه دارد. قبل از خواب ادعا کنید هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه شما را راهنمایی و هدایت می کند. سپس احتمالاً در هنگام بیدار شدن منتظر هدایت باشید. 11. کاملاً به ذهن ناخودآگاه خود اعتماد کنید. بدانید که گرایش آن همیشه حیاتی است. گاهی اوقات ذهن ناخودآگاه شما در رویایی کاملاً واضح و در شب با دیدی به شما پاسخ می‌دهد. همانطور که به نویسنده این کتاب هشدار داده شده است، می‌توانید در خواب پیش بینی شود. 12. آینده شما بر اساس تفکر و اعتقادات همیشگی شما در ذهن شماست. ادعای هوش بی نهایت شما را راهنمایی و هدایت می کند و همه چیز برای خوبی شماست و آینده شما فوق‌العاده خواهد بود. باور کنید و آن را بپذیرید. انتظار بهترین ها را داشته باشید و همیشه بهترین ها به سمت شما می آید. 13. اگر در حال نوشتن یک رمان، نمایشنامه یا کتاب هستید یا در حال کار بر روی یک اختراع هستید، شب با ذهن ناخودآگاه خود صحبت کنید و جسورانه ادعا کنید که خرد، هوش و قدرت آن ایدئال شما را راهنمایی، هدایت و آشکار می کند. نمایشنامه، رمان، کتاب یا آشکار کردن راه حل کامل هرچه که باشد، وقتی اینطور دعا می کنید عجایب اتفاق می افتد. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.